امشب در 24 هشدار درباره فاجعه قریب الوقوع زیست محیطی. امیدها برای احیای دریاچه ارومیه نقش برآب شد. بازگشت لاریجانی به شورای عالی امنیت ملی در میانه بحران هسته‌ای ایران و غرب. نور نیوز میگه لاریجانی نقشی اثرگذار در مذاکرات خواهد داشت. و شکایت فوری ایران اینترنشنال به سازمان ملل. وکیل این شبکه میگه تهدیدهای جمهوری اسلامی علیه خبرنگاران و خانواده هاشون بی‌سابقه است. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. احمد رضا لاهیجانزاده معاون محیط زیستی دریایی و طالب‌های سازمان حفاظت محیط زیست در یک نشست خبری اعلام کرده دریاچه ارومیه در خطر خشکی کامل قرار داره. این مقام سازمان حفاظت از محیط زیست از کاهش تراز آب دریاچه به حدود 1269 متر و حجم اون به نیم میلیارد متر مکعب خبر داده، رقمی که پارسال 2 میلیارد متر مکعب بوده. لاهیجانزاده هشدار داده دریاچه تا پایان تابستان ممکنه خشک بشه و بهبود وضعیت در پاییز هم بعیده. او گفته تراز آب به پایین ترین حد رسیده و در صورت کاهش بیشتر عددی برای اعلام باقی نمیمونه. علی ناظمی استاد عمران و محیط زیست دانشگاه کنکوردیا مونتریال کانادا به ما پیوسته. خیلی ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. ما در گزارش‌های قبلی هم آقای ناظمی دیده بودیم که بسیاری دیگر از دریاچه‌های فلات مرکزی ایران به طور خاص با کمبود آب مواجه هستن. الان این گزارش در مورد دریاچه ارومیه هم هست. چه اتفاقی داره میفته برای منابع آبی ایران؟ خب اولا بسیار متاسف هستم. البته این چیزی بودش که اولین بار که پیپری راجع به دریاچه ارومیه تیم ما کار کرد روش حدود 15 سال پیش بود و من یادمه که همون موقع در رسانه‌ها صحبتش بود که واقعا یک جوری باید این مسئله عوض بشه. این رو هشدار داده بودیم راجبش و خب بالاخره در طول سالها هم راجبش صحبت شد. خب مشکلی که ایجاد شده بارش بسیار بسیار کمه. بالا دست دریاچه ارومیه برداشت‌های زیادی هست. متاسفانه به هر صورت وقتی شما برداشت آبی تعریف می‌کنید این رو به قول معروف یک جورایی گره میزنید با فعالیت‌های اجتماعی اقتصادی که در حوزه میگذره. خب به جایی رسید ماجرا که خب آب کم بود، اما اگر می‌خواستن آب به دریاچه ارومیه بدن متاسفانه دیگه فعالیت‌های اجتماعی اقتصادی نمیتونست انجام بشه. به هر حال اینها هزینه داره برای نظام و همواره خب اینجا محیط زیسته که قربانی می شود. اما الان متاسفانه مسئله به جایی رسیده است که هم محیط زیست قربانی می شود، هم کشور در تعطیلی فرو میره. متاسفانه مردم کمبود آب شرب دارن و این در واقع پرده است از این مدیریت بسیار افسار گسیخته و به هم ریخته‌ای که در کشور داریم. الان در آب می‌بینیم انرژی هم متاسفانه با آب در کشور ما بسیار بسیار پیوسته هست، به خاطر اینکه اون سدهایی که استفاده میشه برای آب رسانی خیلی هاشون برای در واقع نیروهای برقابی هم استفاده میشه. در نتیجه این اندرکنش بین انرژی و آب در حال حاضر کاملا در کشور ویران شده و خب محیط زیست رو هم تحت تاثیر خودش قرار داده و این تازه اول ماجرا هست. دلیل بحران دریاچه ارومیه به طور خاص چه هست؟ در مورد بسیاری از دریاچه‌های دیگه می‌دونیم انتقال آب و وجود بعضی سدهای که معتقدن بعضیا کارشناسی کافی درشون نشده موثر بوده. در این مورد چه می‌دونیم؟ نگاه کنید، این هم در واقع این داستان اون گرند نریتیوی هستش که ما در مدیریت آب داریم. سدسازی‌های بدون اصول، متاسفانه انتقال‌های آب بدون اصول و توسعه سریع، در واقع من نمیخوام بگم توسعه اسمشو، دوست دارم اسمشو گسترش بذارم، گسترش سریع فعالیت‌های اجتماعی اقتصادی. به خاطر اینکه توسعه صحبت بکنیم معمولاً ما دخل و خرج رو میسنجیم، اما اگه گسترش بدیم معمولاً ممکنه افسار گسیخته باشه و این همین چیزی است که انجام شده. خب 50 خورده‌ای سد در بالادست دریاچه ارومیه هست. دریاچه ارومیه دریاچه در واقع به قول معروف پایانی است، در پایین ترین نقطه یک حوزه بسته قرار داره. خب شما اگر جلوی ورود آب رو به اون بگیرید، خب این دریاچه به مرور زمان خشک خواهد شد و این اتفاقی است که اونجا اتفاق میفته. ستاد دریاچه ارومیه حدود 10 سال پیش تشکیل شد که این مسئله رو ازش جلوگیری بکنه، اما به هر صورت یک مقداری از لحاظ تکنیکی اون محاسبات یک سری آدم در واقع راجبش یک سری انتقادهایی داشتن، اما همون میزان
آبرسانی هم که باید به دریاچه ارومیه انجام میشد در طول سالها انجام نشد و خب این یک سرنوشت محتومی بود متاسفانه. یعنی چیز عجیبی نیست برای کسانی که دستی در آتش دارن، این سرنوشتی محتوم بود. و حالا این چرا امسال اومده؟ به خاطر اینکه ما در امسال خشکی بالایی رو داریم، بارش کم بوده، تبخیر زیاد بوده، پوشش برفی در کشور در زمستان و بهار بسیار بسیار پایین بوده و حالا در واقع این به این ماجرا در امروز رسیده. ولی خب به هر حال سرنوشت محتومی بود که متاسفانه در حال اتفاق است. ممنونم از شما علی ناظمی، استاد عمران محیط زیست دانشگاه کنکوردیا از مونتریال کانادا. رسانه‌های ایران میگن علی لاریجانی با حکم مسعود پزشکیان به عنوان دبیر شورای عالی امنیت ملی منصوب شده. لاریجانی بین سالهای 1384 تا 86 هم این سمت رو بر عهده داشت. نور نیوز، رسانه‌ای نزدیک به شورای عالی امنیت ملی، نوشته لاریجانی با 13 سال عضویت حقیقی و 12 سال عضویت حقوقی در این نهاد نقشی اثرگذار در مذاکرات ایران و غرب خواهد داشت. این انتصاب در حالی صورت میگیره که پرونده هسته ایران در مرحله حساسی قرار داره و کشورهای اروپایی از احتمال فعال سازی مکانیزم ماشه خبر دادن. علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو، با ما. آقای نامور حقیقی، پررنگ‌تر شدن نقش لاریجانی چه سیگنالی به ما میده در مورد تغییرات در داخل جمهوری اسلامی؟ با سلام خدمت شما و بینندگان و شنوندگان تلویزیون اینترنشنال. چند تا سیگنال رو میتونیم ما از این انتصاب دریافت کنیم. اینی که به هر حال مدیریت چالش‌های امنیتی کشور به خصوص در حوزه روابط خارجی و داخلی با بحران روبرو شده، کارآمد نبوده. حضور آقای لاریجانی و احیای گفتمانی که برای اون نمایندگی میکرد، نخستین سیگنالش این است که باید یک راهبرد جدیدی در ارتباط با مذاکرات مربوط به ایران و غرب اتخاذ بشه. به نظر میرسه که حتی ممکنه مذاکرات از وزارت خارجه هم به شورای امنیت ملی منتقل بشه و مذاکرات اون موقع من فکر میکنم شاید بره به سمت یک مذاکرات جامعی که مسائل رو در بر بگیره. تا حالا آقای خامنه‌ای مقاومت کرده در مورد مذاکرات و گفته فقط مذاکرات هسته‌ای، ولی من فکر کنم اگر مدیریت مذاکرات با آقای لاریجانی باشه، با توجه به ارتباطی که با جناح‌های مختلف داره و وزنش کاملا متفاوت با آقای عراقچی، اعتماد به نفس بیشتری هم داره، بتونه مذاکرات جامع رو پیش ببره. تنها راه حل مقابله یا اینکه ایران وارد جنگ هم نشه یک مذاکرات جامع است با راه حل‌های معقولی که بتونه یک منافع بین ایران و آمریکا و غرب رو هماهنگ کنه. آقای لاریجانی سابقه مذاکراتی هسته‌ای هم داره. در اون دور با اینکه تموم شده بود، توافق کرده بود با آقای سولونا، متاسفانه آقای احمدی نژاد که نمیخواست این موفقیت نصیب آقای لاریجانی بشه، با توهین در جلسه شورای امنیت ملی کاری کرد که استعفا بده و بعد پرونده رو سپرد دست گفتمانی که مخالف تنش صدایی بود و گفتمانی بود که هیچ درکی از نظام بین‌المللی نداشت و خب منجر شد به اون قطعنامه‌های شورای امنیت که قطعنامه‌های اجرایی شورای امنیت که دیدیم تا پایان دوره آقای احمدی‌نژاد پشت سر هم صادر میشد. در موضوع داخلی هم الان که بله در موضوع داخلی بله ممکنه در مورد مسائل داخلی به خصوص بحث کیس آقای حصر مهندس موسوی و برخی زندانیان سیاسی هم ممکنه با توجه به که شورای عالی ملی اختیاردار این حوزه هست، ممکنه اون رو تو اون هم ورود بکنه و در اون زمینه هم بخواد فعالیت کنه و موارد دیگه‌ای که در اقتصاد و غیره که کلاً به امنیت کشور رفت. حالا باید موضوعات اجتماعی چطور آقای نامور حقیقی؟ برای که اگه یادتون باشه مسابقه کوتاه درست همون روزهای پایان جنگ تلویزیون دولتی ایران داشت و اونجا در لفافه به شکلی میگفتش که بالاخره شانس آوردیم و از این بحران گذشتیم ولی باید یه تغییراتی در رفتارمون با مردم ایجاد بکنیم. ممکنه در این ظرفیت جدیدش سعی بکنه حکومت رو کمی ملایم‌تر بخواد نشون بده در به خصوص برخوردهای اجتماعی با زنان، با جوانان، در مورد اینترنت، چیزای دیگر. ببینید این مشخصه که مدل حکمرانی حاکمیت به خصوص دیدگاه‌هایی که مبتنی بر گام دوم انقلاب بوده و آقای رئیسی نمایندگی میکرد
در حوزه سیاست خارجی، در حوزه سیاست داخلی، این قطعاً چه به لحاظ تئوریک چه به لحاظ کاربردی پاسخگوی نیازهای جامعه‌ای که پوست انداخته، تغییر رفتار، تغییر فکری داده و الان در آستانه میان دو تا جنگه نخواهد. بنابراین این تغییر حکمرانی در تمام بلوک‌ها شما می‌بینید، هم بوروکرات‌های نظام، هم حتی نظامی‌ها، حتی بخشی از روحانیت و گروه‌های مالی که در درون قدرتن، همه معتقدن حاکمیت با تغییر رفتار و تغییر راهبرد بده. حالا آقای خامنه‌ای در یه جاهایی مقاومت کرده، ولی طبیعتاً الان اگر بخواد مقاومت کنه قطعاً هم شما با یک جنگ خارجی روبرو خواهید شد، هم با جنگ داخلی. جنگ داخلی یعنی این که جامعه دیگه بر نمیتابد روش‌های پیشین رو بخواد با فرم ظاهری انجام بده. باید امتیازها هم در حوزه خارجی هم در حوزه داخلی واقعی باشه. در این حال در چنین وضعیتی حاکمیت هم میتونه یک امتیازهای واقعی دریافت کنه. حالا حاکمیت در واقع بیشتر نگاه به خود خامنه‌ای هست دیگه. الان طین صحبتامون یه تیکایی هم اتفاقا داشتن این وزارت کشور رو نشون میدادن موقعی که علی لاریجانی واسه ثبت نام رفته بود که اون موقع به یاد داریم همه رد صلاحیت هم شد. آیا این تغییرات الان میشه به شکلی ترجمه به تضعیف شدن موقعیت خامنه‌ای ترجمهش کرد؟ میشه گفت که آقای خامنه‌ای همیشه سعی میکنه گفتمانهای رقیب رو نگه داره و متناسب باشد ازشون استفاده کنه. میشه گفت که آقای خامنه‌ای متوجه شده اون گفتمانی که روش سرمایه گذاری کرد از 1384 که با احمدی نژاد آقای جلیلی متبلور شد که تنش‌زدایی رو گذاشت کنار، یعنی دیدگاه آقای خاتمی رو، این که بخش مهمی از اقتصاد کشور متعلق بشه به نهاد رهبری، و سوم اینی که دیدگاه نابودی اسرائیل و مسئله غنیسازی اینها بکنن به عنوان محورهای اصلی رابطه ایران با غرب. به نظر من اون گفتمان ضعیف شده. طبیعتاً اگر آقای لاریجانی رو آورده باشن برای تعامل میتونه کار مثبت بکنه. آقای لاریجانی اگه برای تقابل اومده باشه قطعا نه کارایی داره نه به درد خواهد خورد و نمیتونه مشکلی حل کنه. بنابراین اگر حاکمیت نیتش این باشه که قبول کنه، حالا ممکنه ابراز ظاهری نکنه ولی قبول کرده باشن که اون راهبردها چه در بحث آمریکا چه در بحث اسرائیل چه بحث غنیسازی در منطقه دیگه جواب نمیده و در مداخلی هم اینی که مدیران لایق رو بذارن کنار و به لحاظ اجتماعی هم تنگ نظری پیشه کنن، به لحاظ سیاسی هم فقط گروه خاصی رو بیارن تو حاکمیت ولی جنگ رو همه تحمل کنن، اگه اینا رو بخوان بذارن کنار، اون موقع ممکنه آقای لاریجانی مفید باشه. باید ببینیم که چه اختیاراتی پیدا میکنه، تو کجاها ورود پیدا میکنه و چطوری میتونه حل مسئله کنه. از میزان اختیارات و نحوه ورودش وقت میشه قضاوت کرد که آیا این یک امتیاز ظاهری است یا یک راهبرد و تغییر مسیر واقعی. الان واقعا نمیشه پیش بینی کرد. مقدماتش نسبت به اینی که یه کسی مثل جدیدی باشه قطعا مثبته، ولی چون معمولا میدونید خوب شروع میکنن بعد ادامه میدن فاجعه آمیز تموم میکنن. برای اینکه اتفاق نیفته باید ببینیم که چه اختیاراتی به آقای لاریجانی میدن و حاکمیت در کجا حاضر عقب نشینی کنه و امتیازات واقعی بده به جامعه برای اینکه جلوگیری از جنگ بشه و جامعه بتونه به امید به آینده داشته باشه و ثروت کشور که بخشش دست نهاد رهبری برگرده توی حاکمیت و دولت. ممنونم از شما علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو. فاینانشال تایمز گفته یک هیئت ایرانی شامل کارشناسان هسته‌ای مخفیانه به روسیه سفر کردند. هدف این سفر بازدید از مؤسساتی بوده که فناوری‌ها و قطعاتی برای تحقیقات تسلیحات هسته‌ای تولید می‌کنند. این گزارش میگه این سفر پارسال و با پرواز ماهان ایر و تحت پوشش گذرنامه‌های دیپلماتیک و یک شرکت مشاوره انجام شده. یکی از اعضای هیئت عامل برنامه هسته ایران بوده که به گفته مقامات غربی برای سازمان پژوهش و نوآوری دفاعی سپند کار می‌کنه. بر اساس این گزارش آخرین عضو گروه یک مأمور ضد جاسوسی نظامی جمهوری اسلامی بوده.
همکاری هسته‌ای ایران و روسیه از 1992 با موافقتنامه انرژی صلح‌آمیز و قرارداد تکمیل نیروگاه بوشهر آغاز شد. هرچند از روسیه به عنوان شریک کلیدی برنامه هسته‌ای ایران یاد میشه، اما مسکو در مقاطع مختلف تحت تاثیر عوامل متعدد از جمله روابط با غرب مواضعی متغیر درباره برنامه هسته‌ای ایران داشته. روسیه از این همکاری به عنوان اهرمی در برابر آمریکا استفاده کرده و ایران هم به دلیل محدودیت‌های غرب به اون وابسته است. بهنام طالبلو مدیر ارشد برنامه ایران در بنیاد دفاع از دموکراسی ها از واشنگتن با ماست. آقای طالبلو، جالب هست دیگه این گزارش فاینانشال تایمز. حالا ما کم و کیف این دیدار و میزان همکاری ها رو نمیدونیم، اما تصور من همیشه بر این بودش که حتی فدراسیون روسیه هم نمیخواد که جمهوری اسلامی یا حتی ایران یک قدرت هسته‌ای نظامی بشن در منطقه. ممنونم از دعوتت فرداد خان. ببینید یه فرق اساسی هست اینجا، همونطور که خودت و بینندگان گرامی میدونن، بین جمهوری اسلامی و ایران. اینجا درسته که روسیه سالهای سال سعی کرده قدرت کشور ایران رو تضعیف کنه، ایران رو منزوی نگه داره که به طور یک کشور وابسته به همسایه شمالیش نگاه کنه. ولی از زمان پس از جنگ سرد ما نگاه کردیم در بیان، در رفتار، در گفتار، در کردار یه سری از دولت مردان، اصولاً جناح راست و راست افراطی جمهوری اسلامی، تندروها به اصطلاح، نگاه کردن به کشورهای مانند روسیه و بعداً چین به عنوان یه سپر علیه غرب. و اینه که اون شعار قدیمی که خودت میدونی، نه غربی نه شرقی جمهوری اسلامی، تبدیل شده بده برای حفظ جمهوری اسلامی نه غربی برو شرق یا همچین چیزی. ببخشید من در شعر نویسی در همین لحظه گیر کرده بودم، ولی برای حفظ نظام و مقابله با غرب برو به سمت شرق، همون برو به چرخش شرق. روسیه هم همزمان دیده بود که هر زمانی که تنش‌ها رو به رشد مخصوصاً با غرب، اولویت جلوه سیاست‌های صدور سلاح‌های هسته‌ای یا رشد فناوری هسته‌ای در جهان رو پا رو از اون گاز به اصطلاح برمی داشت و یک امکاناتی در رابطه با برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی ایران رو اجازه میداد. مثلا شورکنسف کنه بوشهر همینطور بود در دهه 90 و 2000 میلادی و همکاری و مانع همکاری خودش با تحریم‌های سازمان ملل از 2006 تا 2010 هم همینطور بود. چه چیزی ممکنه الان تغییر کرده باشه به خصوص بعد از جنگ ایران و اسرائیل و حمله ایالات متحده آمریکا به تأسیسات هسته ایران در دکترینی که مسکو در مقابل ایران داره به خصوص سر برنامه هسته‌ایش به نظر شما؟ به نظر من تا زمانی که این جنگ اوکراین به این روند داره پیش میره، فرق اساسی در رابطه با سیاست هسته‌ای روسیه در رابطه با جمهوری اسلامی ایران ما نخواهیم دید. یعنی تا مثلا روسیه اولویتش همون مرز غربی خودش نباشه و همونطور که اولویتش مقابله با غرب هم در میدان به اصطلاح یعنی در اوکراین و هم در نهادهای بین المللی مانند آژانس، مانند شورای امنیت، مانند نهادهای زیر مجموعه‌های دیگه سازمان ملل حاضر به عنوان یک اهرم فشار جمهوری اسلامی رو تشدید کنه که بره مثلا یک سد راهی در سیاست‌های غرب در خاورمیانه ایجاد کنه. و بنابراین هیچ شکی نیست که فکر کنم تابستان سال پیش بود که اکسیوس 2 بار اگه اشتباه نکنم فاش کرده بود که جمهوری اسلامی رفته بود سمت یک سری تکنولوژی‌هایی که مشابه یه سری تریگرها و مشابه یه سری نرم افزارهای انفجاری هم برای برنامه کنونشنال مرسوم نظامی و هم برای برنامه هسته‌ای خودش بود. همزمان هم این 2024 شامل این سفری بود که شما در ابتدای این برنامه اشاره کرده بودید. ممنونم از شما. بهنام طالبلو مدیر ارشد برنامه ایران در بنیاد دفاع از دموکراسی از واشنگتن. جروسلم پست در گزارشی گفته بازسازی ایران بعد از جنگ 12 روزه با اسرائیل ممکنه بیش از 500 میلیارد دلار هزینه داشته باشه. کارشناسان گفتن حملات موشکی و سایبری اسرائیل به زیرساخت‌های انرژی، 120 برج مسکونی و تأسیسات هسته ایران آسیبی جدی وارد کرده.
تنهایی $0.5 میلیارد خسارت به بار آورده. به گزارش جروسلم پست، اگر رژیم ایران در 6 تا 12 ماه آینده پیشرفت ملموسی نشون نده، نارامی‌های اقتصادی و سیاسی ممکنه تشدید بشه. مرضیه حسینی خبرنگارمون در کنگره آمریکا با ماست. مرضیه، بیشتر به ما بگو در مورد جزئیات این گزارش. ادعای این رسانه فرداد بر این است که هر آنچه که جمهوری اسلامی در طول 20 سال برنامه‌های بلند پروازانه توسعه در واقع به نوعی رشته بود، عملاً در 12 روز حملات اسرائیل به خاک ایران پنبه شده. این رسانه ادعا میکنه که حداقل 500 میلیارد دلار جمهوری اسلامی همین لحظه نیاز داره که زیرساخت‌های خودش رو در سطح در واقع معمولی، یعنی جدا از تمامی برنامه‌های بلند پروازانه خودش، بتونه مثلا تقویت بکنه یا در واقع استانداردهای بسیار پایین رو بتونه برای توسعه خودش مد نظر بگیره. من رفتم گزارش آخر بانک جهانی رو بررسی کنم ببینم کلا اقتصاد ایران چقدر هستم. متوجه شدم بر اساس ادعای این رسانه جمهوری اسلامی ایران بیشتر از کل GDP، یعنی بیشتر از کل اقتصادش همین لحظه پول نیاز داره که فقط جبران خسارات چند سال آینده به طور مشخص حملات اخیر اسرائیل به خاک ایران رو بکنه. این رسانه ادعا میکنه حداقل 120 ساختمان مسکونی، حداقل 2 پایگاه گازی، بیش از چندین پایگاه نفتی و در واقع چندین کارخونه و تأسیساتی که در حملات اخیر اسرائیل مورد حمله قرار گرفتن بخشایی است که جمهوری اسلامی سالها زمان میبره که اونها رو جبران کنه. ادعا کرده این رسانه که قبل از این حملات جمهوری اسلامی بخشی از برنامه‌های توسعه خودش رو منوط کرده بود به امیدها برای آزاد کردن حداقل 70 میلیارد دلار از ذخایر بلوک شده. حالا نه تنها ذخایر آزاد نمیشن، همین امروز گزارش‌های منتشر شد توسط 2 شرکت ورتکسا و کی پلیر که در واقع اینها ادعا کردند که در طول 1 ماه گذشته میزان صادرات نفت جمهوری اسلامی به چین هم که در واقع جزء معدود منابع درآمد جمهوری اسلامی بود به رقمی بسیار چشمگیری کاهش پیدا کرده. ادعای این رسانه‌ها این هست که حداقل 500,000 بشکه این صادرات نفت جمهوری اسلامی به چین تنها در طول 1 ماه گذشته کاهش پیدا کرده، یعنی حدود 30% از 1,700,000 بشکه به 1,200,000 بشکه در ماه جولای، یعنی در ماه گذشته، که خود این مسئله هم در واقع ادعایی هست حاکی از این که چقدر درآمدهای نفتی جمهوری اسلامی میتونه در کنار هزینه‌های بسیار گسترده این جنگ براش کمر شکم باشه. من دیدم گزارش‌های متعدد دیگه هم منتشر شده، مثلا اکونومیست گزارش داده در خصوص اینکه همین مسئله، یعنی تمام این عقبگرد اقتصادی تنها منوط به مسئله مثلا اقتصادی نیست، از نظر نظامی و از نظر سیاسی سیاست‌های منطقه‌ای جمهوری اسلامی هم بسیار متأثر خواهد شد به این جهت که حداقل 500,000 بشکه صادرات نفت بخشی از رانتی بود که خود ساختار جمهوری اسلامی تنها در اختیار سپاه قرار میداد. حالا میدونیم که در همین ماه گذشته این رقم، این کاهش صادرات صورت گرفته، در حالی که میدونیم آقای ترامپ اینجا در آمریکا به شدت در تلاش هست از طریق دیپلماسی فعالی که داره چینی ها رو متقاعد کنه خرید نفت از جمهوری اسلامی رو متوقف کنن در ازای یک قرارداد تجاری با آمریکا که اگرچه تا به حال جواب نداده، اما بسیاری بر این باورن که احتمالاً در آینده نزدیک چینی ها پاسخ مثبت خواهند داد. ممنونم از تو مرضیه حسینی خبرنگارمون در کنگره آمریکا. امید معماریان تحلیلگر سیاسی در مؤسسه دان از دیترویت میشیگان با ماست. آقای معماریان، جمهوری اسلامی خب در مورد ناکارآمدی‌هاش و تنشش با دنیا همه دنیا میدونن، اما به واسطه منابع نفتی که داشته با هر محدودیتی هم که بوده در تمام این دهه‌ها بالاخره تونسته تا اندازه روی پای خودش بایسته. حالا با این ضربات سنگین وارد کرده و در آستانه فعال شدن مکانیزم ماشه هستیم، آیا فکر میکنید که شرایط این بار برای تهران تغییر کرده یا همچنان میتونه روی همون منابع قبلی حساب باز کنه؟ قطعاً شرایط به مراتب تغییر کرده، هرچند که به خاطر همون مسائلی که شما اشاره کردین، ناکارآمدی که در سیستم وجود داره، فسادی که وجود داره، سرمایه‌گذاری که باید میشده و نشده و مجموعه عوامل دیگه، اساساً ما داشتیم به یک نقطه به قول معروف جوش نزدیک میشیم، یک نقطه عطف نزدیک میشیم در خصوص ساختارهای زیرساخت‌های اقتصادی مثل برق، مثل آب، انرژی و جمهوری اسلامی در واقع در طی ماه‌های گذشته داشت حس می‌کرد که به هر حال این داره یک مسئله بحرانی تبدیل میشه و موضوع جنگ 12 روزه خودش اضافه کرد به کاسیه که در این زمینه وجود داره با توجه به اینکه به هر حال خرابی‌هایی که به وجود اومده و صدماتی که به سیستم‌های ساختاری جمهوری اسلامی وارد شده، اینا باعث میشه که به هر حال بعد سریع برگرده به سیستم، مثلا
تأسیساتی که مرتبط با انرژی هستن بعد سریع برگردن به سیستم که بتونن که این به حال فرستادن این انرژی بتونن برای مردم تولید بکنن. برای من در مجموع در یک شرایط بسیار بسیار بدی قرار داشت و الان با توجه به این شرایط به نظر میرسه که نه منابع مالی لازم رو برای اینکه بتونه که حداقل ها رو برآورده کنه داره، نه اینکه از نظر بین‌المللی در یک شرایطی قرار داره که بتونه که مثلا وام بگیره، بتونه که به هر حال سرمایه‌گذاری رو ترغیب بکنه. سرمایه‌گذار قطعا با شرایط ایران داره براشون ایران آخرین کشوری هست که بخوام که در سرمایه‌گذاری کنن، به خاطر اینکه همچنان این خطر وجود داره که اسرائیل حملات دیگه‌ای رو به خاطر مسئله هسته ایران انجام بده و این بدترین چیز هست، خبر است برای سرمایه‌گذار. بنابراین در شرایطی به سر میبره که زیرساختاش کاملا فرسوده هستن، سرمایه‌گذاری که بعد انجام میشه که برای این زیرساخت‌ها رو به روز نگه داره بتونن که خدمات ارائه کنن رو انجام نداده و الان ما با مسئله عمده آب مواجه هستیم و مسئله برق مواجه هستیم. قطعی که وجود داره عملاً اگر قرار باشه که ادامه پیدا بکنه در طی ماه گذشته که این انتظار میری که ادامه پیدا بکنه، بخاطر اینکه هیچ ساخت جدیدی وجود نداره، هیچ تعمیرات جدیدی وجود نداره، هیچ منابع جدیدی وجود نداره برای که بتونن که انرژی بیشتری وارد چرخه بکنن، اون موقع حکومت واقعا دچار مشکلات جدی خواهد شد. برای اون چیزی که شما گفتین درست هستش که در طی سال‌های گذشته منابع نفتی تونستن که حکومت رو تا یه حدی سرپا نگه دارن و علیرغم همه مشکلاتی که وجود داشته و بار اصلیش دوش مردم بوده بتونن که گذران امور بکنن. ولی الان ما با یک نقطه عطف رسیدیم که در طی ماه آینده قطعاً حساس‌تر و شدیدتر هم خواهد شد. ممنونم از شما. امید معماریان، تحلیلگر سیاسی در مؤسسه دانز دیترویت با ما. در پی تهدیدهای بی سابقه علیه خبرنگاران ایران اینترنشنال هاشون، این شبکه امروز یک شکایت فوری رو به 5 گزارشگر ویژه سازمان ملل ارائه کرده. کلین گالاهر، وکیل ارشد ایران اینترنشنال، این وضعیت رو افزایشی نگران کننده و بی سابقه توصیف کرده و از سازمان ملل و دولت‌های درگیر خواسته فوراً اقدام کنند. پیش از برنامه با او گفتگویی داشتم. ابتدا ازش پرسیدم این تهدیدهای مشخص علیه خبرنگاران ایران اینترنشنال و خانواده هاشون که به عنوان مدرک در این شکایت مطرح شده دقیقاً شامل چه مواردی هستند؟ Yeah, so what's happened here is an unprecedented اتفاقی که افتاده یک حمله بی سابقه و سیستماتیک علیه خبرنگارای ایران اینترنشنال و اعضای خانواده هاشونه. توی 4 هفته گذشته تهدیدهای خیلی جدی علیه 45 تا از خبرنگارا و خانواده هاشون، حدود 315 نفر توی دنیا انجام شده. برای اولین بار به صورت سازمان یافته تهدید به قتل اعضای خانواده مطرح میشه. به آدما گفته میشه که برادر یا خواهرشون رو میکشن اگه خبرنگارا کارشون رو توی ایران اینترنشنال ادامه بدن. این تهدیدها با مهلت‌های خیلی کوتاه مدت هم همراه بوده. هدف گرفتن خبرنگارای ایران اینترنشنال چیز جدیدی نیست، ولی تهدیدهای 4 هفته اخیر خیلی شدیدتر، خطرناکتر و فوری‌تر از هر چیزی بوده که قبلا دیدیم. انتظار دارید گزارشگر ویژه سازمان ملل چه واکنشی نشون بده؟ چه اقداماتی واقعا میتونه بکنه؟ Well, we're making this very urgent complaint to 5 of the United Nations Special Rapporteurs. ما این شکایت فوری رو به 5 گزارشگر ویژه سازمان ملل دادیم. اول و مهمتر از همه به گزارشگر ویژه قتل‌های فراقانونی، چون الان تهدیدهای مکرر برای کشتن خبرنگارای ایران اینترنشنال و اعضای خانواده‌هاشون فقط به خاطر انجام کارشون مطرح شده. همچنین به گزارشگرای آزادی بیان، شکنجه و مقابله با تروریسم هم مراجعه کردیم. اینا توی این موضوعات تخصص دارن. معمولاً باید تا نشست شورای حقوق بشر توی سپتامبر صبر می‌کردیم، ولی این موضوع اونقدر فوریه که نمیشه صبر کرد. از گزارشگرای ویژه خواستیم فوراً با مقامات ایران مکاتبه کنن، نگرانی‌های جدی رو مطرح کنن و روشن کنن که توی نشست شورای حقوق بشر در ژنو و مجمع عمومی در نیویورک اگه این تهدیدها متوقف نشه، ایران رو پاسخگو می‌کنن. طبیعتاً پرونده ایران اینترنشنال خیلی خاصه. خیلی از همکاران از جمله خود من مورد تهدید و سوء قصد قرار گرفتیم، اما ما تنها نیستیم. میدونیم که بسیاری از رسانه‌های دیگر فارسی زبان هم تهدیدهای مشابهی داشتن. فقط هم اتفاقاً فارسی زبان‌ها نیستن، بعضی دیگر از کشورها از چین و روسیه بگیرید تا بعضی
حکومت‌های دیگر اقدامات مشابه می‌کنن. اگر این پرونده در سازمان ملل واقعا بررسی بشه، چه تأثیراتی به نظرتون میتونه داشته باشه، هم برای روزنامه‌نگاران، هم برای رسانه‌ها و دولت‌هایی که اصلا دست به چنین اقداماتی میزنن؟ It's a very good question. So firstly in relation to Iran's tactics of using transnational repression. سوال خیلی خوبیه. درباره تاکتیک‌های سرکوب فرامرزی ایران خیلی مهمه که سازمان ملل همین حالا اقدام قاطع انجام بده. همونطور که گفتین، ایران اینترنشنال تنها هدف نیست. رسانه‌های فارسی زبان دیگه‌ای مثل BBC فارسی، دویچه وله و صدای آمریکا هم هدف قرار گرفتن. الان ایران اینترنشنال دشمن شماره 1 مقامات ایرانه و اگه اقدامی نشه، این تاکتیک‌های شدید به بقیه رسانه‌های فارسی هم سرایت میکنه. علاوه بر این روش‌ها استفاده از بازوی بلند دولت برای ساکت کردن خبرنگارا توی خارج توسط رژیم‌های سرکوبگر دیگه مثل چین، عربستان، روسیه و بلاروس هم دیده و کپی میشه. اگه سازمان ملل توی این پرونده قاطع عمل نکنه، بقیه کشورها هم از روش‌های وحشتناک ایران تقلید میکنن. خب جمهوری اسلامی به واسطه مسئولیت دیپلماتیک آزادی عمل نسبتاً زیادی در بسیاری از کشورهای دنیا داره، در عین حالی که در داخل به خصوص در رسانه‌های داخلیشون رسما و علنا رسانه‌های فارسی زبان خارجی رو، روزنامه‌نگاران رو تهدید میکنن، اما در خارج از کشور موقعی که با دیپلمات‌های خارجی صحبت میکنن به کرات رد میکنن، تکذیب میکنن تلاش برای آسیب رساندن فیزیکی به ماها رو. چطور میشه واقعا با این تناقض دو طرفه جمهوری اسلامی، رفتاری که در داخل داره و خارج داره، مقابله کرد و اون رو نشون داد به جهان؟ بخش مهم آماده سازی این پرونده که به سازمان ملل فرستادیم جمع کردن مدرک بوده. میدونیم که برای خبرنگارایی که اینطوری هدف قرار میگیرن، نگه داشتن مدرک یا گرفتن اسکرین شات خیلی سخته، چون خیلی از این تهدیدها تو شرایط پر استرس، نصف شب یا صبح زود انجام میشه. از طرف دیگه خیلی از تهدیدها علیه اعضای خانواده تو ایرانه و اگه اونا با خبرنگار خویشاوندشون ارتباط بگیرن، ممکنه خودشون هم تحت قوانین ضد تروریسم ایران هدف قرار بگیرن. این شرایط جمع‌آوری مدرک رو سخت میکنه. با این حال خوشبختانه مدارکی که تو این 45 پرونده جمع کردیم خیلی قوی و غیر قابل انکاره و نشون میده این تهدیدها کاملا دولتی و از بالاترین سطح مقامات ایرانی صادر شده. 7 کشور اصلی بیشتر درگیر این موضوعن: بریتانیا، آمریکا، کانادا، سوئد، آلمان، ترکیه و بلژیک. خیلی مهمه این 7 کشور از درخواست ما به سازمان ملل حمایت کنن و روشن کنن که این رفتار با شهروندان و ساکنانشون به هیچ وجه قابل قبول نیست. به تهدید دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا مبنی بر اعمال تعرفه‌های سنگین به دلیل خرید نفت از روسیه واکنش نشون داده. وزیر خارجه هند روز دوشنبه گفته این کشور در برابر تهدیدات هیچ کشوری تسلیم نخواهد شد. این واکنش بعد از اونه که ترامپ در شبکه اجتماعی تروت سوشال هند رو به بی‌توجهی به کشتار مردم اوکراین توسط به گفته او ماشین جنگی روسیه متهم کرد و هشدار داد در صورت ادامه واردات نفت از روسیه تعرفه‌های تجاری رو به شدت افزایش خواهد داد. وزارت خارجه هند گفته این کشور بعد از جنگ اوکراین و تغییر مسیر عرضه نفت به اروپا برای تامین انرژی مقرون به صرفه به خرید نفت از روسیه رو آورده. آرش علایی از کاخ سفید با ماست. آرش، درسته که هند حالا به طور سنتی نمیشه متحد غربی آمریکا اون رو یاد کرد، معمولا جزو اون کشورهای جنوب به حساب میاد، خیلی موضع میانه‌ای داره در خیلی از موارد بین‌المللی، اما مثل چین هم نیست، بالاخره ارتباطات نزدیکتری با واشنگتن داره. چقدر این جنگ تعرفه ها خطر الان داره ایجاد میکنه در روابط دهلی و واشنگتن؟ در طول 48 ساعت گذشته هندی‌ها واکنش شدیدی نشان دادن. همونجوری که تو گفتی روابط هند با آمریکا قوی است، مخصوصا به خاطر اینکه به نوعی دشمن مشترکی دارن به نام چین که هر دو میخوان جلوش بایستند. اما آقای ترامپ حدوداً 24 ساعت پیش یه پستی گذاشت در تروت سوشال به شدت تاخت به هند. از اون موقع به بعد هندی‌ها آمدن در شبکه‌های تلویزیونی فرداد سعی میکنن توضیح بدن. میگن در دوره جو بایدن نزدیک 0.2% نفتشون از روسیه وارد میکردن. بعد مقامات دولت بایدن اومدن اون چیزی که خود هندی‌ها میگویند از این هندی‌ها درخواست کردن که به خاطری که قیمت جهانی نفت ناگهان بالا نرود، اونها شروع کنن به خرید نفت گسترده از روسیه
و نفت تخفیفی بخرن. حالا چیزی که آقای ترامپ میگوید این است که هندی‌ها از 0.2% این داستان رسیدن بودن 19-20% نفتی که میخرن و بعد هم این نفت رو نمیبرن در بازار خودشون استفاده کنن. نفت با تخفیف زیاد رو میگیرن، تانکر به تانکر میکنن، بعد همون نفت رو یا قاطی میکنن با نفت‌های دیگه یا به اسم پالایش شده در هند میفروشن به اروپا با کلی در واقع سود میذارن در جیبشون و آقای ترامپ میگوید که این اتفاق باید متوقف بشود. در ضمن در طول 24 ساعت گذشته ما در مطبوعات آمریکا هم گزارش‌هایی دیدیم که نشان می‌دهد که مثلا اوکراینی‌ها میگویند قطعات پهپادهای جدیدی که روسیه استفاده می‌کند در اوکراین و اینا منفجر می‌شود، بعضی از قطعاتش در هند ساخته شده است. هندی‌ها بخششون میگوین اینها تاکتیک‌های آقای ترامپ هست، ایشون میخواد تعرفه هاشو بالا پایین کنه، از هند یک مقدار میخواد امتیاز بگیرد، بنابراین مسئله داستان خرید نفت از روسیه یک بلوف است و آقای ترامپ در نهایت کاری نخواهد کرد به خاطر اینکه قیمت جهانی نفت رو میبرد بالا. آقای ترامپ همین 3-4 ساعت پیش به شبکه CNBC صحبت کرد صبح امروز به وقت واشنگتن. گفت اگر قیمت نفت $10 سقوط بکند در جهان، ماشین جنگی پوتین و اقتصادش نابود خواهد شد، چون همین الان هم روسیه با مشکلات اقتصادی زیادی مواجه است. اون چیزی است که آقای ترامپ گفت و نکته اصلی این است که کاخ سفید تکذیب می‌کند که این یک بلوف است، میگوید این یک چیزی است که محقق خواهد شد. در نهایت سفر نماینده ویژه آقای ترامپ استیو ویتکاف به مسکو که یا چهارشنبه شب به وقت دیسی صورت میگیرد یا جمعه یا پنجشنبه صبح و اون موقعی است که آقای ویتکاف میرود به آقای پوتین میگوید که اگر آتشبس روز جمعه که روز مهلت آقای ترامپ بود برقرار نشود، دولت آمریکا چه کارهایی خواهد کرد، تحریم‌های ثانویه، تعرفه‌های ثانویه و هر گونه فشار دیگری. اونجا رو در رو به پوتین میگویند. همین الان هم در کاخ سفید انتظاری نمیرود از سفر آقای ویتکاف، انتظار حداقل نمی‌رود که ایشون بتواند صلح رو برقرار کند یا آتشبسی برقرار کند. ولی اوکراینی‌ها از اون طرف امیدوارند که این چرخشی باشد در سیاست خارجی دولت ترامپ در قبال اوکراین، ضمن اینکه فقط مسئله خرید نفت روسیه نیست، مسئله خرید نفت جمهوری اسلامی هم هست. چینی‌ها نشان میدهد آمار که در طول یک ماه گذشته 30% خرید نفتشون رو کاهش دادن از جمهوری اسلامی. آیا این به خاطر فشارهای دولت ترامپ است؟ چینی‌ها میگویند خیر، میگویند اینها یک سری پالایشگاه قوری هستن، پالایشگاه کوچکی بهشون میگن پالایشگاه قوری. اینها ماه گذشته در زمان جنگ ایران و اسرائیل سعی کردن خرید کنن، انباراشون پر شده، مجوزاشون رو از دست دادن، بنابراین این ماه دیگه مجوز نداشتن که بخواهند خرید بکنن، نه اینکه دولت چین جلوی خرید نفت اینها رو گرفته باشه. چین و هند میگویند زیر فشار آمریکا تسلیم نخواهند شد و به کار خودشون برای خرید نفت از ایران و روسیه ادامه خواهند داد. ممنونم از تو آرش علایی از کاخ سفید با ما. شرکت لاکهید مارتین اعلام کرده پروژه رهگیری و انهدام موشک‌های موافق روسیه رو در دستور کار داره. این شرکت مقاطعه کار نظامی قصد داره تا سال 2028 این برنامه بلند پروازانه رو عملیاتی کنه. این شرکت در حال بررسی گزینه‌هایی مانند سلاح‌های لیزری یا ماهواره‌های حامل مهمات برای رهگیری مستقیمی. این برنامه بخشی از طرح گنبد طلایی برای دفاع از آمریکا در برابر تهدیدات موشکی پیشرفته روسیه است. با این حال این در حالی که مسکو دوشنبه اعلام کرده که دیگه خودش رو ملزم به رعایت تعلیق استقرار موشک‌های کوتاه‌برد و میانبرد نمیدونه. این تصمیم کرملین در واکنش به اقدام ترامپ برای استقرار 2 زیردریایی اتمی در نزدیکی آب‌های روسیه اتخاذ شده. کاخ سفید بعد از اظهارات معاون شورای امنیت روسیه که به آمریکا هشدار داده بود هر اولتیماتوم جدیدی گامی به سوی جنگ با روسیه است، این تصمیم رو به مرحله اجرا گذاشت. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ما. آقای ندیمی، همین الان بالاخره یک جنگ نیابتی طبیعتاً در اوکراین در جریان دیگه، ولی مشخصه که آمریکایی‌ها نگران یک تصویر بزرگتر هم هستند. یکم بیشتر به ما بگید در مورد این برنامه لاکهید مارتین و چقدر واقعاً در اون پروژه بزرگتر گنبد طلایی می‌کنه. بله، با جدی شدن مسئله تهدیدهای موشک‌های بالستیک، پرزیدنت ترامپ در بهار امسال به فکر این افتاد که یک پوشش پدافندی چند لایه کامل برای تمام خاک ایالات متحده به وجود بیاره، چیزی که تا حالا وجود نداشته. تا حالا چند پایگاه موشک‌های رهگیر در شرق و غرب آمریکا بوده برای مقابله با تهدیدهای خاص مثل موشک‌هایی که از کره شمالی مثلا یا ایران ممکنه به سمت
ایالات متحده شلیک بشه، ولی پوشش پدافندی کامل برای آمریکا وجود نداشته و با مطرح کردن طرح در حقیقت گلدن دوم یا گنبد طلایی آقای ترامپ تمام شرکت‌های پیمانکاری دفاعی و همینطور سیلیکون ولی رو به چالش کشید که بیان چنین گنبدی رو در یک بازه زمانی خیلی کوتاه و جاه طلبانه تا سال 2029 یعنی زمانی که آقای ترامپ کاخ سفید رو ترک میکنه تا ژانویه 2029 عملیاتی بکنن و تا 2028 اولین رهگیری فضاپایه رو آزمایش بکنن. حالا شرکت لاکهید مارتین و در کنار شرکت مثل نورتروپ گرومن و L3 نقش خیلی مهم و کلیدی در این برنامه بسیار وسیع و جاه طلبانه دارن. گلدن دوم گفته میشه که 175 میلیارد دلار هزینه خواهد برد، ولی انتظار میره که این هزینه خیلی بالاتر از این بشه، چیزی نزدیک به 800 میلیارد تا حتی 1 تریلیون دلار در نهایت خرج دست مردم آمریکا بگذاره و هدف این هستش که یک شبکه چند لایه دفاع موشکی در مقابل موشک‌های هایپرسونیک و بالستیک که آمریکا رو هدف میگیرن به وجود بیاره در فضا. و مسئله فضاپایه بودن این برنامه دفاعی بسیار مهم هستش، چون تهدید موشک‌های بالستیک به خاطر سرعت بالایی که دارن زمان خیلی کمی به وجود دارن برای اینکه در مقابلشون دفاع جانانه و کارآمدی بشه داشت. به خاطر همین ایجاد کردن یک شبکه‌ای از یا خوشه‌ای از هزاران مثل صدها و هزاران ماهواره کوچکی که امکان کشف و رهگیری پرتاب موشک‌های بالستیک رو دارن و مسیر اونها رو بتونن دنبال بکنن، چون می‌دونیم که موشک‌های بالستیک هایپرسونیک میتونن امکان مانور دادن هم دارن در خارج از جو و همینطور پس از ورود به جو. بنابراین خیلی مهم هستش که بشه خوب اونها رو خیلی سریع اونها رو رهگیری کرد، کشف کرد، رهگیری کرد و حالا امکاناتی رو که هنوز دقیقا مشخص نیست به چه ترتیبی خواهد بود رو برای رهگیری اونها به کار بست. حالا این میتونه یک پرتابه‌های گلوله‌هایی باشه که از ماهواره‌های از یک شبکه ماهواره‌ای در فضا در مدار زمین به سمت این موشک‌ها رها میشه و هدایت میشه و از امکانات مانور پذیری خاص خودشون برخوردار هستند با اتکا به هوش مصنوعی، یا اینکه از لیزرهای فضاپایه استفاده بشه، یا اینکه اصولا ماهواره هایی که خودشون حاوی مواد منفجره هستند و خودشون هدایت میتونن بکنن به سمت این تهدید استفاده بشه. اینها امکاناتی هستش که داره روشون کار میشه. شرکت لاکهید مارتین امروز اعلام کرد که یک آزمایش تا سال 2028 میخواد اولین رهگیری رو آزمایش بکنه. آقای ندیمی، کمتر از 2 دقیقه فرصت داریم. این بحث تسلیحاتی شدن ماهواره‌ها چقدر مایه نگرانی است؟ برای اینکه حتی در دوران اوج جنگ سرد هم 1-2 بار زمزمه‌هاش مطرح شد، ولی بالاخره به خصوص اون موقع اتحاد جماهیر شوروی و ایالات متحده خویشتن‌داری زیادی نشون دادن. همه جهان یه توافقاتی کرده بودن که این برنامه‌های فضایی رو تا جای ممکن، حالا بحث رصد و رهگیری به کناره، ولی تسلیحاتی دست کم نکنن. الان می‌بینیم چینی‌ها زمزمه‌های مشابه هدف قرار دادن ماهواره‌ها، آمریکایی‌ها حرف از تجهیز ماهواره‌ها میزنن به سلاح. چقدر این مایه نگرانی جامعه جهانی میتونه باشه؟ بله، فکر می‌کنم اصولاً این ایدئال صلح‌آمیز ماندن فعالیت فضایی دیگه فراموشی سپرده شده. یک زمانی این بحث در دهه 90 به ویژه این صحبت‌ها خیلی جدی شده بود، ولی با توجه به فعالیتی که در درجه اول چین کرد و بعد روسیه و بعد هم آمریکا که این بحث گنبد طلایی به وجود اومده، به نظر میرسه که فعالیت‌های نظامی در فضا داره یک شتاب خیلی زیادی گرفته و تمام ابرقدرت‌ها نه فقط به دنبال نظامی کردن فعالیت فضایی هستن، بلکه این کار رو انجام دادن. با آمریکا احتمال میده که روسیه همین الان هم از استفاده نظامی از ماهواره خودش میکنه، احتمالاً سلاحایی رو در روی ماهوارهاش میخواد نصب کنه. این آینده هست. متاسفانه استفاده از فضا به خاطر اینکه استفاده از موشک‌های بالستیک مستلزم این هستش که شما خیلی سریع بتونین اونا رهگیری بکنید و فضا بهتر. بله، ممنونم از شما آقای ندیمی. فرصتم به پایان رسیده. فرضیه ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی از واشنگتن، و ممنونم از شما.